آدمی که روزدار هست اون هم روزه قضایی است، اما سهوا نوشیده چیزی را و یا هم تناول کرده خورده، حکم از این چیست؟ اگرچند در منابع فقه 4 مجتهد امت اسلامی بند خاص، متن خاص، مقام خاص داره، همه به یک صدا و حنجره گفته اند که مشکل نداره، یعنی روزه بر حال باقی است، هر ثانیه و لحظه که خبر شد توقف دهد، اونچه به دهانش است بیرون اخراج کنه و روزه خود دوام دهد. اما من می خواهم که به یک حدیث و ارشاد محمد امین صلی الله علیه و سلم مخاطبان عصر خود را قناعت داده باش. دوستان، هیچگاه از من شکایت نکنین که گهی سطح سوال و جواب بالا میشه، از سطح عامه مردم بلند میشه، زیرا من حقوق همه را در نظر گرفتم. همین اکنون گفتم که به اتفاق منابع فقه امت اسلامی پروا نداره، روزه را دوام ده. اما برای اینکه قرن 21 است و عالم مجازی صدا را به گوش دانشمندان و نسل جوان عجیب و غریب انتقال می دهد، راه حلی که ما بتانیم قناعت همگان را فراهم کرده باشیم و خصوصا عصر دلیل و استناد و این مسائل است. فقه هم یا فقه قرآن باشد یا فقه حدیث و شارع غیر از الله کسی صاحب شریعت نیست و پیامبرم صلی الله علیه و سلم مبین و ترجمان است. در یکی از احادیث جناب رسول صلی الله علیه و سلم می فرماید: من نسی و هو صائم فاکل او شرب، کسی فراموش کرد در حالی که روزه به دهان است، یا خوردن استفاده شد یا نوشیدن، فلیتم صومه، باید روزی خود را تمام کند. چرا؟ فانما اطعمه الله و سقاه، خوردن و نوشیدن به قدرت الهی بدون اسباب بدون تذکر صورت گرفته، لذا در جمع جرم جنایت نمی رود. این الله تجاوز عن امتی الخطا و النسیان و مستکریهو. و زو جزی سیوم جنجالی سزان می گذرم. حینال بر می گردیم که چون شارع در دنیا و به صورت عمومی دنیا یک الله هست و بس و انبیا بیانگر شریعت الهی ان، از آدرس پیامبرم صلی الله علیه و سلم خدمت شما عرض کردم و آنچه که گفته بودم که به نام قال رسول صلی الله علیه و سلم تخریج، جرح و تعدیل و بعد احکام و معارف می طلبد، از این می گذرم. فقط خلاص دوم سوال کردن برادر ما که آیا تهجد خواندن بهترین وقتش کدام است؟ با عنوان اسلوب حکیم گفتنی، قرآن کریم میگه که یسالونک عن الاهله، صحابه کرام و شخصیت ها سوال میکنن که مهتاب چرا خرد و ریزه می شود و الله رب العزت جواب نمی دهد. میگوید که برای میقات مردم حج و معاملات مردم یک وقت و میعاد است. معنایش است که از فایدهش از حکمتش پرسان کنین، نه از خرد و ریزه شدن. این جواب را به نام اسلوب حکیم میگن. اسلوب حکیم است که مرد همان است، خانومی با وفا امان است که شب به تهجد بلند شود. ای که در کدام نقطه شب بر ما کل ذلک واسع، همه فراخ است. لکن اگر باز بسیار دنبال این میرفتی که آیا در کدام ساعت استفاده شود، جناب امام بخاری، مسلم رحمت الله علیهم به الفاظ مختلف به روایت ابن عمر و غیره رضی الله عنهم و عن جمیع الصحابه روایت دارد، می فرماید نبی کریم صلی الله علیه و سلم: صلاة اللیل مثنا مثنا صلی الله علیه و سلم، صلاة اللیل مثنا مثنا، از آدرس شب دو رکعت نماز بلا تحدید هر کسی حق دارد خوانده برود. و بعد می فرماید که فیدا خشی احدکم الصبح، هرگاه کسی میخواست ترسید که آل نماز فجر میشه،
باز چه کار کنه؟ صلی رکعتا واحدتا توتر له ما قد صلی، یک رکعت دیگه بخونه که 2-3 شوه و تاقش. در جزی اخیرش جنجال نداریم، بحث عدد رکعات وتر سو به مقام موضوع خودش است. بحث ما همینجاست که فیدا خشیه احدکم الصبح صلی رکعتا واحد، یعنی هدف ایست که قسمت اخیر شب را فضیلت داده. تهجد امان انداز خوانده برو که در پایان کارت صبح صادق شود. قریب صبح صادق شد با تهجد چیره وترت در اخیرش بخوان. 2 مسئله شد. اخیر شب بهترین چانس برای این است که تهجد به پایان برسه و وترم در اخیر تهجد خوانده شود، کسایی که اعتماد و بیدار شدن داشته باشند. این 2 سوال شد. 3م سوال برادر ما پرسان کردن که در میان رکوع داخل نماز مطلقاً فرض، سنت، واجب هر نمازی باشه و یا هم در سجده چیزی هست یا خیر؟ در این رابطه یک پرسش کردن. گرچند از نظر افتا و تخصص افتا که منابع مشخص است به او کتاب ها باید حواله گردد، مشهور در نزد جمهور هیچ مضایقه و تنگی نیست، اما در افواهات و سر زبانهای ما پیروان مذاهب امت اسلامی گهی ایست که در فرائض نیست، فقط در نوافل است و بس. نخیر. شخصیت‌های محقق و مدار اعتبار جهان اسلام از جمله شیخ محمد انورشاه کشمیری رحمت الله علیه در از 1.5 سال بعد به این طرف، 150 سال به این طرف، شخصیت مهمی در فکر دیوبندی رحمهم الله گذشته است. ایشان می‌فرمایند که تقیید نداره، فقط یک چیز مهم است، به او حد دراز نشود که وسیله سنگینی نماز بالای مقتدیان گردد. چرا؟ باز دیگر اصول پیامبر صلی الله علیه و سلم است. هرگاه کسای امامت میکنه ام اتمام سنت نماز را در نظر بگیرن، ام تخفیف کنن. چرا؟ در جمع مقتدیایشان کسای بیمارن، کلانسالن و یا صاحب حاجت و سفرن. از او خاطر او فرمولاست. در غیر از او هیچ مشکلی ندارد در فرض و سنت و واجب که دعای در رکوع سجده خوانده شد. اما روایت صحیحین، امام بخاری رحمت الله علیه، امام مسلم، به نقل از عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، خواهر و مادر همه من و شما و خواهر دینی من و شما، یعنی هدف است که ازواج مطهرات مادران من و شما هستند. می فرماید که کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یکثر ان یقول فی رکوعه و سجوده، یکثر ان یقول فی رکوعه و سجوده، بیشتر می گفت هم در رکوع هم در سجده. معنا امیست که یک دعای مشترک را در هر دو می گفت. چی می گفت؟ سبحانك اللهم ربنا و بحمدك اللهم اغفر لی. سبحانك اللهم، نسبت پاکی است را ای الله من، سبحان الله، ربنا که رب ما هستی. بعد از آن اللهم اغفر لی خواندن جدا جدا کردم. سبحانك اللهم ربنا و بحمدك اللهم اغفر لی، سبحانك اللهم ربنا و بحمدك اللهم اغفر لی. نسبت پاکی بود اللهی را که تو خدای ما هستی، ما را ببخش. یک گهی تارتن این دعا را پیامبرم هم در رکوع هم در سجده میخواند. به این معنا در نفس رکوع و سجده صدا به سر الله میزنه، برای برقراری ارتباط مستقیم فریاد به الله میزنه و آن دعایی را که بیشتر میخوانه، یک دورانی زیاد میخوانه، اموس که خدمت عرض کنه. به روایت امام مسلم رحمت الله علیه باز دیگه چیزم میاد: سبوح قدوس رب الملائکه والروح، سبوح قدوس رب الملائکه والروح، سبوح قدوس رب الملائکه والروح. پس اصلش صفت پروردگار است که رب انسان و ملائک استی. این هم در رکوع و سجده بیشتر پیامبر صلی الله علیه و سلم میخوان. اما به تاسف که ما مسلمانان این را آوردیم در رمضان و سری هر 4 رکعت مؤذن بخونه و ما یاد نداریم. الله رب العزت خودش رحم کنه. به روایت امام مسلم بعد از بخاری سند صحیح امت مسلمه از صفت و روش نماز رسول گرامی صلی الله علیه و سلم در رکوع و سجده اینم بود. اما به روایت امام نسائی رحمت الله علیه تارتن به خاطر مخاطبان اهل علم اشاره میکنم،
به روایت امام نسائی که شخصیت مهمی دیگر از پیشوایان محدثین هست و آخرین شخصیت قرن 3 که در 303 از دنیا می رود قمری، می فرماید جناب رسول صلی الله علیه و سلم می فرمودند اللهم لك رکعت، سبحان الله، اللهم لك رکعت. در رکوع می خواندند الهی ای الله من، رکوع من به خاطر توست، فقط و فقط رکوع به خاطر تو انجام داده ام. اللهم لك رکعت و بك آمنت، و تنها به تو باورمندم، و لك اسلمت، تنها به تو تسلیمم، و علیک توکلت، تنها به تو توکل کرده ام. سبحان الله، سبحان الله. بعد خوب دقیق شوین عزیزان من، الله رب العزت خودش به من و تو رحم و کرم بفرماید بهترین دعاوی که با مضمون و با مفهوم است، بهترین دعاوی که با مضمون و با مفهوم است. اینمی دعا هست خصوصا که یا با مضمون و مفهوم امو لحظه که خوانده میشه به معنا انسان بدانم. تکرار میکنم اللهم لك رکعت و بك آمنت و لك اسلمت و علیک توکلت. چه خوب عقیده، چه خوب تصحیح عقیده، تهذیب عقیده، سبحان الله. بعد میگه انت ربی، فقط و فقط رب من توی، خشع سمعی، عاجز است در برابر شما استعداد شنیدن من، و بصری، استعداد دیدن من. سبحان الله، سبحان الله. و بعد از آن در ادامه گفته می رود عزیز دلم که خشع، سبحان الله، خشع سمعی، عاجزانه تمامی انکسار عجز از استعداد شنیدن برای توست، و بصری و لحمی، چشم من و گوشت من، و دمی و مخی و خون من، مغز من، و عصبی لله رب العالمین. این دعاها را پیامبر صلی الله علیه و سلم در رکوع ادامه میداد، این شکل در سجده. پس از این خاطر 3 سوال جنجالی تر و مشکل تری برادر ما را اشاره کردم. صرف یک خطاب به اهل علم، اهل مدارس دارم، همون گونه که نظام تخصص افتاء تعدد روایت داره، به اصول ترجیح میریم سراغ طبقات فقهای عزیزمان از آدرس کی به چی دلیل. عین شکل تعدد روایات نمیشه که هر روایت گفته شد قول راجع و مفتوبهی از آدرس متخصصان گفته می شود. لذا اگر در جایی دیدین که محمول به نفل است، باز اونجا علی من حمله نکنین و مرا نسبت این و آن و برچسب نزنین. این خطاب به اهل مدرسه است. اگر هیچ چیزی به اختیارتان نبود، عرف و شذی در این باب که ترمذی باب دارد، شما میتونین سراغ شیخ محمد انورشاه کشمیری در عرف و شذی برین. او از مدارک فقه معتمد امت اسلامی نقل کرده، از جان خود نگفت. حاصل همی شد که در میان سجده و رکوع به تنها گذاری خو هیچ مسئله نیست. وقتی امام باشی به انداز دراز نکو که سبب گرانی به مقتدیان شود. گفتن که دندانای مصنوعی اگر داشته باشد در وقت غسل کشیدن هیچ مشکل نداره، که میبره بکشین، چه مشکل داره؟ کسایی که پر کده پوش داده اونا مشکل داره، که به این معنا مشکل داره کشیدن نمیشه. اما فقیهان امت دیوبند رحمت الله علیهم در صورت ضرورت ها اجازه داد. سوال کردن مرد خانمی دوم گرفت، اول در خانه پدر و والدینش روان کرد، 18 سال بعد او را خانم اول طلاق کرده، پس را به خانهش بدون نکاح آورده. عزیز دلم، پیوند نکاح و ربط نکاح، پیوند نکاح و ربط نکاح و ارتباط نکاح چیزی است که خدمتتان عرض میکنم او ناگسستنی است، مگر این که انسان مردانه طلاق را ایقا بکنه، ایقای طلاق کنه. اگر در 18 سال قبل به هیچ صورت نه طلاق صریحی نه کنایی، به هیچ صورت طلاق واقع نشده و همی تو در جدایی بودن، حال بر رضایت پس آورده، هیچ تجدید نکاح نیاز نیست. اگر آنگاه طلاق صورت گرفته باشد بدون شک، اگر رجعی باشه، کنایی باشه، صریح، هر چی که باشه باید تجدید نکاح کنه، به صورتی که با 3 طلاق نشده باشه. اگر قبلا 3 طلاق کرده باشه با اجرا نداره، که راه دیگه معلوم است که جای مسئله ایجا نیست. جناب عبدالاحمد گفتن طریقی ایصال ثواب به مرده چیست؟ دیری نمی گذرد که ما را شرح کردیم، شما میتونین از طرف واتساپ های گروهی بشنوید.
و در عین حال انسان که نماز میخواند چه حد جای نمازش چی باش؟ پاک باشه. به نام مواضع سبعه میگن. 7 اندام انسان سجده میکنه، قدمین و 2 زانو، 2 دست، پیشانی. اینمی موقعیت به صورت بیجنجال پاک بوده باشه نمازش میشود. اما این که در میان خرابی هایی که باز از تعفن، خشوع و خضوع از بین میره، از زیر سوال میره، او گپی جدا است. نفسی شدن به همین میشه. سوال کردن برادر ما که آدمایی که سنشان موسم جوانیشان است اما ریش و مویشان سفید شده، میتونن که موی سفید بکنن؟ این در منابع معتمد فقه امت اسلامی جای خاص و بحث خاص داره، اما من از یک آدرس میرم و اهل تخصص علیه من اعتراض نکن. علامه مولا علی قاری رحمت الله علیه که محدث و فقیه و شخصیت سخت دست بالا در جرح و تعدیل هم داره، در شرح مشکات می فرماید که کندن موی سفید به نزد اکثریت علما مکروه و امر ناپسند است، اما کسایی گفتن به دلیل تزیین و به دلیل جعل و تزویر اون را میمانیم به صورت اطلاق. کندنش مکروه و امر ناپسند است. بعد از آن از حدیث رسول صلی الله علیه و سلم استدلال میکنه. پیامبرم صلی الله علیه و سلم گفته لا تنتفوا الشیب، شما موی سفید نکنین. موی سفید نکنین. چرا؟ فانه نور المسلمی، اینک نور یک مسلمان است. به نام سنن اربعه میگیم، از 6 کتاب مشهور، 2 تایش صحیحین نام داره، بخاری و مسلم، 4 دیگرش به نام سنن اربعه است. اینمی سنن اربعه ار 4 روایت کرده اند، از حسن کم نیستن، بالا به تصحیحش هم قول شده. لذا به هر صورت، به هر وضعیتی که پیش برین، مسئله امیست که یک نور برای مسلمانان هست، نباید کنده شود. و در حیات رسول گرامی صلی الله علیه و سلم نیز موی سر و ریششان سفید شده بود، اما نکنده اند. باقی از آدرس امام مسلم رحمت الله علیه، شیخنا فقیه امت اسلامی محدث کبیر انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه که شاگرد بذات رسول صلی الله علیه و سلم است، کان یکره نتف الشعر الابیض او البیضاء. جناب رسول صلی الله علیه و سلم انس ابن مالک شاگرد بذات رسول صلی الله علیه و سلم کندن موی سفید را خوش نداشت، من رأسه و لحیته، نه از سرشان نه از ریش مبارکشان. در یک جمله خلاصه کلام، در یک جمله خدمتتان عرض می کنم که فقه امان است که فقه قرآن و حدیث بوده باشد. 1. معرفت احکام تکلیفی، حرام قطعی مانند این و آن و گناههای کبیره نگفتیم، فقط به الفاظ تخصص امر ناپسند و مکروه است. لذا امی که رسول معظم منع کرده، جنجال سر ازیست که منع برای تحریم است یا برای کراهت، از این جنجال میگذریم. فقط و فقط این قدر میگوییم که جناب رسول صلی الله علیه و سلم منع کرده به مو الفاظ تخصص که امر ناپسند است، به این خاطر خدمت عرض کردم دوستای عزیزم. دیگه سوال کردن ای برادر که در 4 رکعتی ها 1 رکعت دنبال امام گرفته شده، در 4 رکعتی 1 رکعت دنبال امام گرفته شده، چی طور ادا کنم؟ گرچه طریق 2 گزینه هست، مگر آنچه آسان و بی جنجال باشد همیست. 1 رکعت دیگر میخوانه و میشینه اتحیات میخوانه، بعد از آن 2 رکعت تکمیل میشه، بعد از این میخزه 2 دیگه خدا میخوانه، بعد از این 2 دیگر میخوانه. اما 1 رکعت خالی را عقب امام گرفت و 1 رم در اخیر میشه. دیگه سوال کردن که 1 نفر که خانم خود طلاق کرد تا چی مدتی را میتواند که رجوع کنه؟ کمک سوال ناقص بود. سوال در این راستا کمک ناقص بود. یکی از نواقص سوال امیست که معلوم نکرد که کدام طلاق. ما داریم طلاق رجعی و طلاق باین. طلاق باین خود دروازه به رجوع بسته هست تا اینکه خود زن راضی شود، اگر مغلظه نباش، مغلظه من شیطان نباش. اما در صورتی که طلاق رجعی میکنه، قرآن کریم میفرماید والمطلقات یتربصن بانفسهن 3 قروء.
آنان طلاق شده اند 3 قاعده انتظار میکشند. در اینجا باز مجتهدان امت تفاوت دیدگاه دارند که آیا 3 حیض یا 3 طهر. جناب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه میفرماید معنی است که 3 تا حیض یعنی 3 دوره قاعده و ماوار شد بگذرد تا اینمی جریان شوهر حق رجوع داره. هرگاه اگر در این 3 رجوع نکرد و تاریخ 3 پوره شد آنجاست که دروازه به رجوع بسته میشه. وقتی که دروازه به رجوع بسته شد باقی میمانه چی؟ دروازه که به رجوع بسته شد تجدید نکاح نیاز است. تجدید نکاح نیاز است. دستبوسی را اشاره کردن برادران ما، او را یک روز بحث علمی انجام دادیم، دیگه از سر نباید تکرار کنم. از کار مسنونه بعد از فرض یا سنت باشه گفت که من در صفحه مظهر هستم، صفحه مظهر پیام بتی و یک بار دیگه برتان نشر کنه به صورت علمی فنی تخصصی به آدرس منابع معتمد. ما اوجا بحث کردیم دیگه نیازم نیست و حوصله‌ام نیست. باقی میمانه بحث گیروی را پرسان کردن، 3 نفر پرسان کرده. هر 3 را میخواهیم که به یک سوال جوابشان به یک جمله بگویم. بحثای گیروی دوستای عزیزم، من ناگزیر هستم یگان روز چی کار کنم 20 دقیقه نیم ساعت به او اختصاص دهم، چون یک بحث اقتصادی هست. مدارک اقتصاد اسلامی قوانین خاصه داره و اقتصاد کفری قوانین خاصه داره. نمیتوان از آدرس کفری در نظام اسلامی قواعد داخل کرد. قواعدی را که جناب محققان امت تشریح کرده اند در یک جمله به جنجال امیست. آنچه که فعلا به نام گیرو معمول است، معمولا گیرو است، نامش هر چیزی که میمانند این استفادهش نادرست است. کدام چیزی را از زمین و دکان که مرتهن استفاده میکنه کاملا نادرست است از نظر تحقیق فقیهان امت اسلامی. اما خطاب به اهل تخصص است که المعروف کالمشروط و معروف مانند مشروط به عامه مردم نشده جمله به کسایی که به تخصص دست دارن. و در عین حال تعدد روایات قول فیصل می طلبد، هر کس دیدگی خود نباید بگوید. و در عین حال حالتهای استثناء و مخمسه، انسان از گرسنگی بمیرد گوشت خنزیر خونی روان مرده هم حلال است، او وضعیت ها را هم استثناء می کنیم. با وضعیت عادی و نرمال همه میدانند که این کار برخلاف قوانین اقتصاد امت اسلامی است. برادر دیگر ما سوال کردن، سوالشان امی بود. سوال امی بود که آیا شب معراج زنده‌داری کردن احیای لیلش از چه قرار است؟ من جمله دارم، اما قبل از اینکه جمله خود بگویم دلیل خود بگویم، خطاب به آنانی که در فن تخصص قرآن و سنت دست دارن و دست بالا صدای مرا میشنوند بدگمان نشوند. یک پیشنهاد دارم. پیشنهادم امیست که ما در زندگی رسالت و صدر اسلام سال از 12 ماه را هر شب را برام تهجد شب تضرع و دعا داریم. انتظار این و آن نباش، بله انتظار شبهای قدر کاملا استثنایی است. انتظاری دهه ذوالحجه کاملا استثنایی است. اما به صورت عموم سال از 12 ماه امام بخاری مسلم از صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین روایت دارد، واقعا در کل عمر ما به ما بس است. میگه در هر شب لکن در ثلث اخیرش، به این معنا از غروب آفتاب تا طلوع فجر صادق ساعات شب تقسیم کنین، 2 حصه رفته 1 حصه مانده، او را به نام ثلث اخیر میگه. مثلا 9 ساعت شب است، 6 ساعتش گذشته و 3 ساعت مانده. دینمی ثلث اخیر بلا ناغه هر شب نه جمعه است، نه شنبه، نه معراج، نه رجب، هیچ اختصاص نیست. سال از 12 ماه هر شب رب العالمین به آسمان دنیا پایان می شود آنچه مناسب شأن الله است و لیس کمثله شیء. عقیده را بساز بعد پیش میریم. رب العالمین 3 تا ندا داره. بلا کیفین چی معنا؟ بلا کیف، نمانند صدای من و تو. رب العالمین 3 تا ندا داره
ما یلیق بشأنه وليس كمثله شیء، نه در ذات نه در صفات. الکلام فی الصفات کالکلام فی الذات. همون بحث را که در ذات داریم که کسی درکش کرده نمیتونه، صفات الله را به همی حواله میتیم که کسی نمیدونه. در اونجا یک ندای رحمان آنچه مناسب شأنش است امیست: من یدعونی فاستجیب له. از من کی میخواهد که جواب دهم؟ سبحان الله، سبحان الله. خالق زمین و آسمان هیچ نوع نیاز به من و تو نداره، با آن هم همه شب نداست: من یدعونی فاستجیب له. از من کی می طلبد تا جوابش را درست دهم؟ من یسألونی فاعطیه. از من کی سوال میکنه که برایش دهم؟ من یستغفرونی فاغفر له. از من کی معافی و مغفرت می طلبد که من او را ببخشم؟ اینک در حدیث صحیحین و مدارک معتمد جهان اسلام 3 تا جمله بلا نظیر، اصلا نظیر و مانندش دیده نمی شود، الله از من و تو می خواهد. خیر است که ما نمیشنویم به گوشمان، اما این گزارش غیبی از آدرس پیامبر صلی الله علیه و سلم است. این غیب اطلاعی میگن: الذین یؤمنون بالغیب. ما به غیب ایمان داریم، راه درکش نزد ما نیست، با عقیده تمام. و ما رواهما او احدهما فهو مقطوع بصحته. بخاری مسلم هر دو یا یکشان صحیح است قطعا و علم ایجاب میکنه. بناهن عزیزم چی منتظری شب معراج و این و آن استی؟ آره، منتظری لیالی قدر و دهه ذوالحجه باش. همه شب امی عباداتت را ادامه بده. از این خاطر خدمت عرض کردم و بهترین شخصیت مردان و زنان همون را دارن که همه شب برنامه دارد، همه شب، من فی حالتهای اضطرار و استثناءات. اینک احیای لیالی 12 ماه سیرت و منهج پیامبر صلی الله علیه وسلم در اختیار من و شماست. گفتند که در قاعده اول بعد از التحیات درودها را ادامه دادند. به اساس قواعد فقیهان امت اسلامی یکی از قاعده هایشان است که در هر آن جایی که فرض در یکی از ارکان نماز تأخیر شود، اونجا سجده سهو لازم می شود. اینجا به ختم التحیات باید بلند می شد به قیام که او قیام فرض است. البته قصه ما هم در نماز فرضی و واجب است، نه در سنن و نوافل. پس از اینجاست وقتی که در نمازهای فرضی به قاعده اول درودها اضافه می شود، اینجا تأخیر قیام آمده که تأخیر فرض است. در پایان نماز سجده تلاوت نیاز است. اما در ویتر در میان امتها تفاوت دیدگاه است، او را میگذارم. سنن و نوافل اگر این قضیه می شود سجده تلاوت لازم نمی گردد. اما یک سوال دیگر هم انجام دادن، او سوالشان همیست: اگر رکعتهای خالی را به تعبیر عامه مردم پر خوانده باشد، زمی سوره کرده باشد، آیا سجده لازم می شود یا نماز فاسد می شود؟ سوال امین بود. در جواب این برادرم باید گفت اصلا نمازها 4 رکعت، این تو روایات هم داریم که در هر 4 زمی سوره صورت گرفته است، ولی روایاتی داریم که خالی خوانده شده، روایاتی داریم که به تسبیح و به سکوت هم به پایان رفته. فلهذا فقیهان محقق و دانشمندان زیرک مجتهدان امت، مخصوصا شاگردان امام بزرگ رحمت الله علیه می فرماید در صورتی که یک نمازگزار اگر رکعتای خالی را ضمیمه سوره کنه، ظاهرا رفتن به رکوع فرض است و رکوع در اینجا تأخیر شده، باید سجده سهو لازم شود. اما به دلایلی که در بعض روایات زمی سوره صورت گرفته است، لذا معتمد قول قابل اعتماد امین است که در وقت پرخواندن رکعتهای خالی سجده سهو لازم نمی شود. الله رب العالمین اول مره، بعد همه شما و شنونده ها و دوستایی که در خدمتن در امان خود، در حفظ خود داشته باشند. تشکر از مدیران و مجریان برنامه و از مساعدان برنامه ما که همیشه در خدمت این برنامه ها هستند. الله در هر دو دنیا سرفراز داشته باشد و آنانی که در گوشه گوشی دنیا علاقمندانه میشنوند، مساعدت میکنند، الله رب العزت رحم کنه. و یک خوشخبری هم خدمتتان بتم، گرچه پیش از وقت نبوده باشد،
که دوستای از جای دوری زنگ کشیدن که اینمی فتواهایی که هفتوار داده میشه با تسهیلاتی که خودشان به گردن گرفتن، گفتن باید قید تحریر و نوشته شود تا به نسل بعدی به صورت ماندگار بوده باشد. از همه شما دعا می طلبم در حق این مخلصان امت که با ما هستند و کسایی که به ذمه گرفته که نوشته میکنه. الله رب العزت خودش توفیق اخلاص، دوام، ثبات نصیب همه و کاتبان داشته های دینی نصیب بگرداند.